تمام عمر تمام انسان دوستانه تعزیت و تسلیت ارز کنیم جوانای زموره بسیار د دردی بسیار د صفاکی بسیار د انسانیت سوزی دی شاو که سر قتلیام شکده ده امروز دوستایی که از مختلف اداره تعلق داره مونجی سر بیگا جمهوری که ده مسر شکشتی ما بین زو وحدت المسلمین بوده ما بین زو بلوچستان شیعه کونسل بوده ما بین زو کسا بلوچستان شیعه کانفرنس بوده هزاره قومی جرگه بوده آقا سید عباس از طرف دوستای خو اینا بوده و بخشش میخوایم تاجر دوستای بود هزاره دموکراتیک پارتی بوده تمام دوستا کستا متفقه طور پر دو نفر کستا از اداره گرفته دی و امیر کستا آقای طاهر خان بوده طاهر خان که دوستای خو بوده مو منجی ششتیم از تقریبا 2 घंटे से घंटे बजे سراسل بحث کردیم که صورتحال چطور میشه چطور نکنه و چی چیز نمونه چی شد فیصله شد اول فیصله اینمی شده که متفقه طور پر دوستا اکثریت دوستا امیر فیصله کرد که اول میتای خورم و صبح تدفین شهدا را کستا تدفین شهدا صبح از 12 بجه بعد دگو تایم کستا که موضوع بود که قبر جور بوده انشاءالله تعالی اعلانم موشه تمام مایم بسیار به عزت و احترام اول فرضی است که مو کستا شهدای کستا تدفین شد دویم فیصله شده که وحدت المسلمین امروز که بایپاس بچه که رفته اونجی درنه دیدد وحدت المسلمین دوستای شکسته او را اون کده او را قبول کده که مو اونجی رفتیم شدیم نماینده از مو در مابین زوی پس مو اونجی دو درنه کسته درنه زونار اون منیم و شامل شدیم کده زو دیگه بسیار در خوب انداز در خوب طریقه گفته بعض آپشن وقتی که مد برای گورنمنت نماینده حکومتی مو واضح گفتیم مفتی برای کمپنسیشن از این شهدا مو گبم زدیم انشاءالله تعالی کمپنسیشن زنا کس معاوضه کس اینا را دیده مشنا بالکل در مابین خود هزار اکاونت دیده مشنا دیده مگو تکلیف و غیره چیز نموشه دیگه که دزو قاطی دوستای ما ده که ده پیش پریس کلب جب شد باز دوستا اونجا در نمیده بس موی را آزاد اشتیم بخاطر زی آزاد اشتیم که موقفی مختلف پارتیا و دوستایی که مشتدیم او چینج بوده یک موقف نبوده بخاطر زی که ما از یک زاویه توغنم امروز دهشتگردی را دوستایم از دیگه زاویه توغنم ما ده چارچوبی دیگه توغنم دیگه دوستایمو دیگه جای دیگه زی خاطر مو گفتیم کم از کم مو د سطح حکومت کستا ما قادر نائل کستا تحریک التوام میریم دوستای خو پشتون و بلوچ را مو برازیم نیم بریزی که دو تحریک التوا اینا شامل چونه بلکه اپوزیشن لیڈران باشه و یک مؤثر آواز د خلاف ازی دهشتگردی که 2 سال بعد 3 سال بعد کم از کم یک آرامی امداد این دفعه دبری آزره مردم شده د خلاف ازی کستا موز مابین اسمبلی مؤثر آواز باندې و اینمی تر مختلف دوستایی که مطلب در اتمن اونا دیماندای اشته بشه بایپاس ششته اینا دیماند کمیلا دوستایی که پیش پریس کلاب مورا اگر اونا گوی تر درنه میدیا مو گفتی شما آزاد هستیم و که دزی قاطی مو آزاد هستیم که مو گو کسر بوریم درنشر اون کنیم یا اون نکنیم لیکن بنیادی مقصد تمام از مو یک چیز است که برای وسیع‌تر مفادات از قوم برای ازی وسیع‌تر مفادات از قوم کار کنیم خدا نخواسته تر نشنه که مو هم شهید شونیم هم شهدا بدیم هم شهید شونیم هم مظلوم بشیم هم مردم مخالف مشون مطلب هم یک طرف مو شهید میدیم دیگه طرف مردم مخالف مشونه مطلب مو این میرم ایر بسیار زیاد در هر چارچوبی زیرا مو تو خدیم که ما بین یکی تر مملکت است که دایی مملکت نارامی است بدامنی است من افغانستان شما دیده باشین بارد دمصد پاکستانی چیز انتلیجنس ایجنسیز کسته دمصد خودون چی بارد زده رایی است خارتار فنسینگ کده رایی است شما در مریاباد باین توخیم که ترکا مورد دمصد حالات صورتحال بلاک چی نمشه حالات این شما دیده باشین چند روز پیش نفته افتنا اف سی والا یعنی اف سی یک آدم اینا خواه بوده اف سی که طوفان خو که تمام لوازمات خو تیار ششته دبلی چک پوست در نایی کسته بریش حمله مشه افت نفر شکسته شهید میشه شما دیده باشین که در مابین سوراب کسته بری اف سی حمله مشه اونام شهید میشه اینا لی ایتر نیه که مطلب حالات واقعا دبلی لا انفورسمنت ایجنسیز هم خراب بری دیگه مستا خطه اگر صورتحال چه خوب بود کنجی فنسینگ نمیشد بارد نمیلیده
جنجالای خطه واقعا است من افغانستان تا که نارامی است واقعا کم اینجا واقعات شده مورا لیکن مو یک کوشش کنیم مو باعث از قوم که می 2 سال 2.5 سال که بریز مو بدمنی ختم شده ده مو یک بسیار یک ماحولی خوب زندگی میکردیم باز یک خونالود روز بریز مو ورده مو البته یعنی میره یک کوشش کنیم که مو د ټکراو نه مریم مو د تصادم نه مریم مو خود کوشش نیم که دوستیای قوم کو زیاد کنیم مو همدردیای خو زیاد نیم هر پشتون هر بلوچ هر انگریز هر عیسائی هر هندو باید که بریز مو امروز دل چی بیت بازی تا نشده که مو اونا از مو بجای که دل چی بیت بریز مو همدردی از مو بگیره بزو خلاف از مو بره دیگه از خاطر شما قوما کستا ان شاء الله تعالی موثر آوا شما می دوستای که امروز مو شدیم اینا اولین دفعه بسیار در بعد مو بسیار د خوب ماحول گپ زدیم مو بسیار د میوچوال احترام کده دی مو گپ زدیم مو دمزی فیصله رسیدیم که یک طرف مو حکومتی را حکومت را دباونیم یک طرف کستا مطلب دوستای که در ند ده اونا آزاد است اونا دیماند خو بلا اونا صبح هر کسی که ما مو د هر لیولی که باشه مو نملی ان شاء الله تعالی مو سکیورتی کستا کوشش منیم که سکیورتی از مو کستا موثر چیز شده و دویم دیگر یک فیصله ہے کہ کانیکولا والا مزدور موبایل کی بود تاجرای موبایل کی دکانای خور اگر دهشتگرد اینمی کار رمونه که مور از دکانای مدور بیلا باز موبایل که مو کار کنیم اگر دهشتگرد میر نمونجی ان شاء الله تعالی بلوچستان شیعه کانفرنس کا تمام دوستا هزاره ڈیموکریٹک پارٹی قادر نایل ایم پی کا دیگر دوستا قاطی شما مینگرنین که بسیار به زودی خودون از نویزیت بنا مجرم مورا کانیکولر مورا توغنا بلکه اف سی را کرنل چی برگیدیر چی ای سی چی اسسٹنٹ کمشنر و डी सी مسیر تمام شی اپروچ مشه تاکہ اونها ایک موثر سکیورٹی بیده امو سکیورٹی از اونها کم بشده ده او چی وجوهات بده ده او را کسا مطلب باید که برش قابو بریزده